عبدالحمید میگه که اون صحابه که حتی چوپان هم بودن که طبق تعریف شما و البته تعریف متفاوته دیگه، ولی خب اون چیزی که بعضیتون گفتید فکل مسلم رأى رسول الله ولو لحظه فهو صحابیون، هر که رد بشه شهادتین گفته باشه این دیگه پیغمبر رو ببینه میشه صحابی. و به قول عبدالحمید چوپون هم که باشه دینمون رو ما از این باید بگیریم. اما گفت که هر کسی رد شد و رسول الله را دید شد صحابی. یک تعریف از کتب معتبر اهل سنت بیار که این تعریف را ارائه دادن. از وقت من ازت میپرسم میتونی بگی من جواب نمیدم، فقط میخوام بپرسم. چند مطلب مطرح کردن، گفتم که حدیث تعریف نووی رو گفتن که نووی گفته هر کسی که رسول الله را برای یک لحظه ببینه صحابی است. متن عربی رو خوندن، درسته؟ من از ایشون میخوام این آدرس دقیق متن رو بخونن. الان اشکال نداره، در وقت من این که میتونن بخونن یا اینم نمیتونن بخونن، نام کتابی که ازش نقل میکنن از نووی رو بخونن. گفتن ولو مر رأى النبی ولو مر مثل ابو جهل، پیامبر را دید، صحابی است. حالا این تعریف نووی را بیار از کدوم کتاب نقل کردی؟ من گفتم شرح نووی بر صحیح مسلم جلد 1 صفحه 35، دقت کن متن مجدد میخونم. فاما الصحابی فکل مسلم رأى رسول، ابو جهل مسلم بود، مسلم رأى رسول الله، مسلم که شهادتین بگه، ولو لحظتان هذا هو صحیح فی حده و هو مذهب. در تعریف ذکر کردن، من یادداشت کردم، میتونید بینندگان عزیز این برنامه ضبط شده است. کمی برگردید، ایشون گفتن هر کسی رد بشه و در رسول الله رو دیده باشه صحابی میشد. فکل مسلم رأى رسول الله ولو لحظه فهو صحابیون، هر که رد بشه شهادتین گفته باشه این دیگه پیغمبر رو ببینه میشه صحابی. و فکل مسلم رأى رسول الله ولو لحظه فهو صحابیون، هر که رد بشه شهادتین گفته باشه این دیگه پیغمبر رو ببینه میشه صحابی. و الان تصحیح کردید. به لحاظ بینندگان عزیز همیشه دقت کنید، با اینها وقتی مناظره میخوان با یه زرنگی سعی به یک کلمه رو حذف بکنن. ببین نقل میکنن از نووی رو بخونن. گفتن ولو مر رأى النبی ولو مر مثل ابو جهل، پیامبر را دید، صحابی است. حالا این تعریف نووی را بیار از کدوم کتاب؟ من یادداشت کردم، میتونید بینندگان عزیز این برنامه ضبط شده است. کمی برگردید، ایشون گفتن هر کسی رد بشه و در رسول الله را دید باشه